اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. که یک بسیار مختصر ویدیو در خدمت شما حاضر خدمت هستم. مگه از صفر شروع نکو. شما شنیدین معمولا مگه انسان باید برای کلان ترین کارها از صفر شروع کنه، از زیرو شروع کنه. نه اینطور نیست، این غلطه. بلکه مگه صفر شروع نکو. چرا؟ به خاطر از اینکه من هر انسان یک خوبی موجود است، من هر انسان یک خوبصورتی هایی هست. مگه که تو باید او خوبصورتی ها را شکوفا کنی، تو خوبی ها را باید یا خوبصورتی های وجود خود را باید زنده کنی. فقط خدا شاهده که اگر ما می خوبصورتی های درونی خود و خوبی های درونی خود ما اگر اینها را کشف کنی و بعد از اونها را محافظت کنی، اینها را از خراب شدو بچاو کنی، باور کنی برای کامیابی انسان کافی است. مو بسیاری از جوانها را میگنی در منی سوسایتی خو اونها میگن که ما از کجا شروع کنم؟ از کجا شروع نمیخواه. فقط منی درون خو، منی قابلیت های خو، منی ابیلیتی های خو که منی است وجود است، اونها را شکوفا کنی است، اونها را کشف کو، اونها را د دست بیرو که ما بگم ما از صفر شروع. صفر نیاز نداره. منی وجود تو خداوند متعال قابلیت های انداخته، منی وجود تو خداوند متعال صلاحیت های انداخته. لذا اگر در اسکولم تیچرها صلاحیت های استودنت خود خبر شونه، صلاحیت های و قابلیت های استودنت خود خبر شونه، مسائل ها که است بسیار حل میشه و جوان ها در بیراروی نموره، جوان ها در مسائل دنیوی خو، در مسائل ایژوکیشن خو بسیار پیشرفت مونه. تیچرها امو سنتی مخصوصا در پاکستان تریشنل درس میده، از بعد خبر نداره که صلاحیت از استودنت چی است، خوبی از استودنت دیگه چی است. اونا را کشف نمونه. اونا که کشف نکرد پروا نداره، تو خود تو کشف کو. خود تو باید توجه بدی طرف خوبی های خود، طرف ابیلیتی های خود. اگر مو ابیلیتی های خود کشف کنی بسیار از مسائل های از مو حل میشه. پروردگار عالم توفیق بده که روز به روز ما طرف خوبی بری، سوسایتی خود طرف خوبی ببری، معاشره خود طرف خوبی ببری تا معاشره بسیار خوب روبرو شونی و معاشره خوب شونه تا مو هم خوب شونی و مو هم که خوب شدی معاشره هم خوب میشه، چون لازم و ملزوم است. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.